چرا اینجوری میکنی سیامک؟ اگه چیزی تو دلته بگو دیگه، چرا بهونه میگیری؟ آره بهونه میگیرم. به تو چه؟ زده به سرت؟ چی گفتی؟ هیچی. یه زری زدی؟ نه، خوام برم نیمروتو درست کنم. نیمرو بخوره تو سرت. بخور تو سر خودت. خفه شو. تو منو زدی. نه نمیخواستم بزنم. عصبی میکنی. من یه دقیقه هم اینجا نمیمونم. ملی So my first message for you is that domestic violence happens to everyone. All races, all religions, all income and education levels. It's everywhere. And my second message is that everyone thinks domestic violence happens to women, that it's a women's issue. Not exactly. Over 85% of abusers are men. And domestic abuse happens only in intimate, interdependent, long-term relationships. In other words, in families. The last place we would want or expect to find violence, which is one reason domestic abuse is so confusing. I would have told you myself that I was the last person on earth who would stay with a man who beats me. But in fact, I was a very typical victim because of my age. I was 22. And in the United States, women ages 16 to 24 are 3 times as likely to be domestic violence victims as women of other ages. And over 500 women and girls this age are killed every year by abusive partners, boyfriends and husbands in the United States. نمیدونی؟ تو هیچی نمیدونی. تو چی میدونی؟
خانم میبینین چه به روزم میاره؟ اون به هیچی اهمیت نمیده، احساس نداره، حس مادری نداره. من زجه زدم، خواستم تربیتش کنم، فایده ای نداشت. حالا میفهمم که بیفایده است. این دختر شما آدم دوشو نیست. خوش کردم فقط شام آخر با تو بخورم. پاشو بیا. هیچ کس هم خونه نیست. مامان منیر رفتن با هم دیگه شما. اگه تا نیم ساعت دیگه طلا رو برنگردونی با مامورای انتظامی میام اونجا. فهمیدی چی گفتم؟ اگه خوش داری منو دخترتو بفرستی تو آتیش این کارو بکن. ولی خودم و دخترتو طوری آتیش میذارم که جفتمون جزغالشیم. تو که میدونی من خرم. پس یه کاری نکن که پشیمون بشی. را بیفت بیا اینجا. فقط با هم شام میخوریم. بعدش هم تو آزادی. آزاد. خیلی خوب میام. ولی فقط 1 ساعت. چاکرتی. کجا میری؟ برو کنار. اون روی منو بالا نیار. تو منو زدی. نمیخواستم بزنم، تقصیر خودت بود. چیکار کردم مگه؟ رو اعصابم راه رفتی، زیاد حرف بزنی تو رو هم میزنم، باباتم میزنم، جد باباتم. آشا! یه برو جلوشو بگیر. خودت یادش دادی، خودت اونجا بشی. If you had told me that this smart, funny, sensitive man who adored me would one day dictate whether or not I wore makeup, how short my skirts were, where I lived, what jobs I took, who my friends were, and where I spent Christmas, I would have laughed at you. Because there was not a hint of violence or control or anger in Connor at the beginning. I didn't know that the first stage in any domestic violence relationship is to seduce and charm the victim. I also didn't know that the second step is to isolate the victim. Now, Connor did not come home one day and announce, you know, hey, all this Romeo and Juliet stuff has been great, but I need to move into the next phase where I isolate you and I abuse you. So I need to get you out of this apartment where the neighbors can hear you scream, and out of this city where you have friends and family and coworkers who can see the bruises.
نکن، اذیتم نکن. من زن تو هم، دوست تو هم. نیستی. تو منو دوست نداری. خب به فرصت بده دوستت داشته باشم. مگه نمیخوای با هم زندگی کنیم؟ چرا؟ من میخوام، تو نمیخوای. یه قدم تو بردار، یه قدم من. اون وقت با هم دوست میشیم. من قدمم برداشتم فرشته. من برای تو خونه درست کردم، کفش میخرم، لباس میخرم. من ببین اگه من نبودم عاقبت خوشی در انتظار تو نبود. من به خاطر تو خیلی کوتاه اومدم. من برای تو با خانواده‌ام، با مردم در افتادم. غرورم. اذیتم نکن. بذار برم خواهرم و مادرم رو ببینم. تلفن از من قایم نکن. بیا بریم با هم کتاب بخریم. بذار من بهت انگلیسی یاد بدم، کنکور بده، درس میخونیم، سفر میریم. بذار منم تو ساختن زندگیمون باهات شریک بشم. این دوستت رویا، من از این بدم میاد. تو که ندیدیش. خب ازش بدم میاد. احمد جان همینجوری که نمیشه راجع به مردم قضاوت کرد. بیا بریم بیرون، بیا بریم حرف بزنیم، بیا بریم با هم قدم بزنیم. موافقی؟ احمد خواهش میکنم. پول بده. دانشگاه باز شدن، باورت نمیشه. کلیه دانشجویان تهرانی در وای خدا باورم نمیشه. خب که چی؟ من باید برگردم دانشگاه، درسمو بخونم. بد نمیشه نه؟ بعدش چی؟ خب برای بچه‌هامون هم خوبه. تازه منم از این حالت فشار روحی در میام. بالاخره یه کاریه که دوست دارم دیگه. تو که امکانشو نداری. میتونم انتقالی بگیرم بیام دانشگاه اصفهان. اصلا میتونم تغییر رشته بدم. بالاخره بچه‌ها هم یه کاری می‌کنیم، مامانم کمک می‌کنه. بیا سعی خودمون رو بکنیم دیگه ها. خب حالا فرض کن که درست هم خوندی. بعدش چی؟ خب بچه‌ها که بزرگ شدن کارم میتونم بکنم. کار کنی؟ پس میخوای کار کنی. پس زندگیمون چی میشه؟ خب زندگی یعنی همین دیگه. بعد فکری هم نیست. اما من میدونم تو مغزت چی میگذره فرشته. تو بعدت نمیاد شرایط گذشته رو به را بشه یواش یواش. از نظر عاطفه مادری هم که میلنگی. من از نظر عاطفه مادری میلنگم. اگه میخوام درس بخونم فقط به خاطر زندگی خودمونه. به خاطر آینده بچه‌هاست. فرشته. تو فکر دائم یه چیز دیگه است. من به یه چیز دیگه فکر میکنم. اون یکی شدنم که تو شعارشو میدی بین ما دو تا اصلا معنی نداره. تو دیگه پایت ریخته شده، نمیشه عوض کنی.
داری چیکار میکنی؟ دارم زنگ میزنم به یکی از دوستام. رویا تو نمیشناسیش، خیلی دختر ماهیه. میخوام بگم یه چند روزی بیاد پیشمون. نظرت چیه؟ عروسیمون که نتونست بیاد. از کجا؟ تهران. تک و تنها؟ خب آره، چطور مگه؟ تو هم تک و تنها میرفتی تهران؟ آره. چجوری؟ خب معلومه سوار اتوبوس میشدم میرفتم. با کسی هم آشنا میشدی؟ اگه صندلی خالی نبود آره. ببینم با مردم حرف میزدی؟ آره. ما هم کلاسیات چطور؟ خب آره، چطور مگه؟ با پسران؟ این سوالا چیه داری میکنی؟ پس حسابی دختر آزادی بودی. تا آزادی رو چی بدونی؟ یه زن باید خیلی پر رو باشه که بتونه اینجور رک جواب بده. چی کار داری میکنی؟ کنترل. تو زیاده از حد آزاد بودی. باید کنترل بشی. As soon as we moved to New England, you know that place where Connor was supposed to feel so safe? He bought 3 guns. He kept one in the glove compartment of our car. He kept one under the pillows on our bed. And the third one he kept in his pocket at all times. And he said that he needed those guns because of the trauma he'd experienced as a young boy. He needed them to feel protected. But those guns were really a message for me. And even though he hadn't raised a hand to me, my life was already in grave danger every minute of every day. Connor first physically attacked me 5 days before our wedding. It was 7 a.m. I still had on my nightgown. I was working on my computer trying to finish a freelance writing assignment, and I got frustrated. And Connor used my anger as an excuse to put both of his hands around my neck and to squeeze so tightly that I could not breathe or scream. And he used the chokehold to hit my head repeatedly against the wall. 5 days later, the 10 bruises on my neck had just faded, and I put on my mother's wedding dress, and I married him.
چرا انقدر اشغالی تو؟ تو هنوز زنده ای؟ خدا رو شکر. فکر کردم بعد کتکی که خورد حتما میکشته. نه یه آمبولانس خبر میکنی؟ آمبولانس؟ چی شده؟ فکر کنم دستم شکسته. وای وای یا خدا. نه یه میترسم. بچه نه ترس، بذار قطع کنم. من همین الان زنگ میزنم آمبولانس بیاد. برای شما اینو ببینید. خوشگله. من جای شما باشم حتما اینو یه تم میذارم چون تنخورش فوق‌العاده است عزیزم. دست بزن. مطمئنا توش مثل ماه. خوشگله عزیزم. بله به نظرم ایشون زیبان و هرچی بپوشم بهشون. گفتم برو بیرون تو. آقا اینجا محل کار ما هست. مردم اینجوری حرف میزنی. من چیزی نگفتم. دست من خدایا چرا باش. هوا طوفانیه. الله بهت میگم امروز نریم امروز. 100 مرتبه بهت گفتم نریم، گفتی بس دیگه. چرا اینجوری میکنی تو؟ رفتیم یه دونه بلوز بخریم ببین چه رسوایی بار آوردی. خفه شو. دیوونه چرا اینطوری میکنی؟ خفه شو. نشنوم صداتو. چرا صدامو نشنوی؟ میخوام حرف بزنم. بگو دلم به چیه تو باید خوش کنم من؟ اخلاق خوبت؟ روی خوشت به کدوم بگو دیگه. اصلا این زندگی به چه درد من میخوره؟ زندگی این زندگی به چه درد من میخوره؟ من این زندگی رو میخواستم. من فکر میکردم خوشبخت میشم با تو. من احمق فکر میکردم با تو خوشبخت میشم اما نیستم. بچه میخوایم چیکار الان تو این وضعیت؟ عوضی من داشتم کتک میخوردم واسطه بودی نگاه میکردی کیف میکردی؟ آره کیف میکردم. خیلی کیف میکردم. چیه؟ کن دست نزن به من. چرا دیوونه بازی حرف داری؟ ولم کن. من اینجا حرف نزن. خفه شو. مشاوره خانه امن تماس گرفتید. بفرمایید. سلام خانم. من رئیسی از مرکز خانه امن تماس میگیرم. اگر موقعیت شما مناسبه من در خدمتم. سلام آقا. ممنونم که تماس گرفتین. من راستش اصلا نمیدونم از کجا باید شروع کنم. چند ساله میشه که ازدواج کردم. اولین بار 20 سالم بود دیدمش.
باورتون میشه؟ رفتم کلاس خیاطی. روز اول هم گربه رو دم هجله کش. بهش بگم خوش به حالت که سیامک اون چیزی که تو مندی تو من جدی نگرفتم که هر وقت میخواست باهاش بازم میرفتم آقا میگفت یک کلام ختم کرد. بالاخره مراد فهمید. ولی انقدر به آیندم با سیامک مطمئن بودم ترسیدم نکنه چه زن دیگه رفته باشه. بهتر از این بود که جلوی اون همه آدم غرورمو شکست. حرفایی که اون شب جلو خانواده‌ام بهم زد و هیچ وقت یادم نمیاد. که شدم سر مهرومه. با همه این اتفاقایی که افتاده یه طوری هم احساس میکنم یه سنگ بیستونی گذاشتن رو سینم. چی کار باید بکنم؟ برای کودککاری قبلی به پزشک قانونی مراجعه کردین؟ نه، از آبروم ترسیدم. این دفعه اقدام کنید. متاسفانه به دلیل عدم آشنایی شما با قانون راههای زیادی هست که نرفتین. لازم این بار محکم روی موضع خودتون بیست. همسر شما باید مجازات بشه. باید بفهمه اعمال ضد انسانیش چه تاوان سنگینی داره. شما دیگه به هیچ وجه نباید با اون در تماس یا تو یک خونه باشید تا مطمئن شین که این رفتارهای غلط. شما چند ماه آبستن، اگه بیشتر از 4 ماه مجازات سنگینی داره. وقتی پلیس اومد بیمارستان بفرمایید به دلیل سقط جنین عمدی و ضرب و جرح از ایشون شکایت دارید. لازمه جدی باشین. I was able to leave because of one final sadistic beating that broke through my denial. I realized that the man who I loved so much was going to kill me if I let him. So I broke the silence. I told everyone. The police, my neighbors, my friends and family, total strangers. And I'm here today because you all helped me.